کاملا بومی آشنا بشید. اینجا کلبه یه هنر خانم درویشی در روستای جابرانساره. حدود 25 سال هستش که مشغول کار تولیدات صنایع دستی هستم و حدود 230 نفر از زنان روستای شهرستان آبداران مشغول به کار تولید حصیربافی کردم. خانم درویشی تونسته 30 هنر دستی رو یاد بگیره و به زنان روستایی هم آموزش بده. جاجین بافی، خیاطی، گلدوزی، گلسازی، منجق دوزی، طراحی دوغ، نقاشی، طراحی، حصیربافی، گیوه، معرق و مشبک، دوخت لباسای سنتی. 10 سال ما اینجا هستیم کار میکنیم، هم درآمدزاییش خوبه، هم یه هنر یاد میگیریم. 0 تا 100 مواد اولیه این هنر صنعت در همینجا مهیا میشه. مواد مغزی که ما استفاده میکنیم خودروی تو منطقه استان ایلام شهرستان آبداران رویش میکنه. اینم نخی هستش که میدیم رنگرز منطقمون اونو رنگرزی میکنه و تبدیل میکنیم به همین جانونی و جاشیرینی، سینی و کارهای دیگه. ما دوسوی دینور میزن شیمان درست مینم، شکر خدا روزیم دکور، ما یه تمام در اومد دارم. با حمایت‌های بیشتر میشه علاوه بر رونق تولید در روستاها از فراموشی این هنر صنعت زیبا جلوگیری کرد. خانم درویشی نشون داد با کمترین امکانات میشه بیشترین بهره رو برد و برای زنان روستایی آستین‌های همت رو بالا زد و اشتغال ایجاد کرد. هنری که علاوه بر درآمدزایی تونسته هنر این منطقه رو به دنیا معرفی کنه. وحید حاجیان، باشگاه خبرنگاران جوان، روستای جابرانسار، آبدانان.